سلام. چیزی که همیشه باعث سردرگمی علاقه‌مندان به الکترونیک میشه تفاوت بین جریان قراردادی و جریان الکترون هاست. اما داستان واقعا از کجا شروع شد؟ در قرن 18 زمانی که هنوز کسی نمیدونست الکترون ها وجود دارن، بنجامین فرانکلین در حال آزمایش با الکتریسیته بود. اون یه میله شیشه‌ای رو به پارچه مالش میداد. و بعد متوجه شد وقتی که شخص دیگه اون رو لمس میکنه یه شوک کوچیک اتفاق میفته. میدونیم که امروزه به این پدیده الکتریسیته ساکن میگن، اما فرانکلین اون موقع یکم متفاوت فکر میکرد. اون با خودش فکر کرده بود یک انرژی نامرئیه و داخل اجسام جریان داره. وقتی شیشه رو به پارچه مالش میداد فکر میکرد این ماده روی شیشه جمع شده. جایی که ماده اضافه داره مثبته و جایی که کم منفیه. و نتیجه گرفت الکتریسیته از مثبت به منفی جریان پیدا میکنه، درست مثل آب که از سطح بالا به پایین میریزه. و دقیقاً از همین نقطه بود که جریان از مثبت به منفی به عنوان یک قرارداد شکل گرفت. با پیشرفت فناوری ها اولین باتری ها ساخته شدن. سازنده ها گفتن این سر مثبته و اون هم سر منفیه و تمام محاسبات و فرمول ها و نقشه های مدار بر اساس همین فرضیه طراحی شد. و نکته مهم اینه که ما هنوز هم از همین قرارداد استفاده میکنیم. اما واقعیت علمی چیزی دیگه ای میگه. سالها بعد دانشمندان دقیق‌تر این موضوع رو بررسی کردن. دانشمندی به اسم جان تامسون کشف کرد که این چیز نامرئی در واقع یک ذره فیزیکیه. اون اسمش رو الکترون گذاشت. و کشف بزرگتر این بود که الکترون ها بار منفی داشتن و در مدار از منفی به مثبت حرکت میکردن. یعنی چی؟ یعنی جهت واقعی حرکت بارها کاملا برعکس جریان قراردادیه. اشتباه فرانکلین این بود که نمیدونست وقتی شیشه رو با پارچه ابریشمی مالش میده در واقع الکترون ها از شیشه جدا میشن. یعنی شیشه الکترون از دست میده و مثبت میشه. پارچه هم الکترون میگیره و منفی میشه. پس شوک الکتریکی که حس میشه نتیجه حرکت الکترون هاست. و جالبه بدونیم این نظریه از نظر فیزیکی که الکترون ها از منفی به مثبت حرکت میکنن درسته، اما از نظر مهندسی ما هنوز همه چیز رو با جریان قراردادی تحلیل میکنیم. دلیلش هم اینه که تمام فرمول ها، تحلیل های مدار وابسته به جهت جریان نیستن. ریاضیات جواب درست رو به ما داده و فرق نمیکنه جهت رو چطور فرض کنیم. زمانی که این موضوع رو کاملا فهمیدن مقداری دیر شده بود و تمام کتاب‌ها، شماتیک‌ها، تمام باتری‌های دنیا با همین قوانین ساخته شده بود. پس جامعه مهندسی گفت میدونیم الکترون‌ها برعکس حرکت میکنن، ولی آموزش و طراحی رو همونطور ادامه میدیم. پس هر وقت درباره الکترونیک و برق صحبت میکنیم یا یک شماتیک میبینیم یا جریان رو روی یک نقشه دنبال میکنیم، پیش‌فرض ما همیشه جریان قراردادیه. و در عین حال همه مهندسا هم میدونن که در دنیای واقعی الکترون ها مسیر مخالف رو میرن. اگه برات مفید بود لطفاً این ویدیو رو لایک کن و کانال ما رو هم داشته باش که ویدیوهای بعد رو از دست ندی. بدرود.